اگه شما هم مثل من روزانه از گوشی تلفن همراهتون زیاد استفاده میکنین، به خصوص موقع کار کردن و همیشه تو این فکر بودین که براش یه نگهدارنده و یه پایه داشته باشین، این ویدیو برای شماست. امروز قراره با یه ایده خیلی ساده که اصلا نیازی به آموزش خاص نداره و همتون میتونین بسازین، یه دونه هولدر گوشی بسازیم. هولدر یعنی نگهدارنده گوشی، در واقع پایه‌ای که شما گوشیتون رو روش قرار میدین و همزمان میتونین کارتون رو انجام بدین، فیلم ببینین، موزیک گوش کنین، پادکست گوش کنین و همزمان روی میزتون قرارش بدین و استفاده کنین. میشه کاربردش این شکلی. من بهنازم، اینجا کانال بهو آرته و کلی از این ایده های سرامیکی براتون دارم. حتما چنلمو دنبال کنید. بریم شروع کنیم امروز، ببینیم آموزش امروز چجوریه و از چی باید استفاده کنیم. آموزش امروز جز کارهایی که زیاد به شستشوی مداوم نداره، ضربه نمیخوره، زیاد دم دست نیست. یه گوشه رو میز قراره بذارین و ازش استفاده کنین. بنابراین میتونین از گل سفال یا خاک رز هم استفاده کنین. گل سفال خب خیلی قیمت ارزون تری داره نسبت به خمیرهای مجسمه هوا خشکی که تو بازار هستن. فقط دقت کنین اگر از گل استفاده میکنین باید مراقبش باشین ضربه نخوره و مراقب باشین که نشکنه، چون احتمال شکستنش این مقدار زیاده. تا زمانی که کوره نرفته باشه شکننده است. ولی در غیر این صورت میتونین از خمیر مجسمه هوا خشک استفاده کنین که اونا نیازی به کوره ندارن و استحکامشون هم خوبه. اول از همه باید خمیرتون رو ورز بدین به اندازه کافی که ورز دادین و یک دست شد بافت خمیر. باید با تکنیک اسلب یه نواری رو برش بدین و بعد این نوار رو به حالت در واقع اسپیرال طور یا همون حلزونی طور میپیچونیم و فرم اون پایه گوشی در میاد. خیلی ساده است، خیلی راحته، فقط یه قلق داره که حالا تو ادامه بهتون میگم. اون فوت کوزه‌گریش دقیقا همین مرحله‌ای که من دارم انجام میدم. اینجا باید خمیر یا گلتون به اندازه کافی آب داشته باشه و خیس باشه، خیلی حالت ترک‌طور نباشه، چون وقتی میپیچونین و اون حالت حلزونی رو براش ایجاد میکنین احتمال ترک خوردن خیلی زیاده و قطعا ایجاد میشه. باید خمیر یا گلتون رو آب بهش زیاد بزنین که وقتی که این حالت فرمو بهش میدین اگر هم ترک خورد ترکش خیلی جدی نباشه، بتونین با ابر و اسفنجتون اون ترک رو بگیرین. پس قبل از اینکه برش ها رو ایجاد کنین حتما با اسفنج و آب در واقع سطح خمیر یا گل رو خیلی خیلی نرم کنین و خیس کنین تا ترک کمتری بخوره. تقریبا طول این در واقع نوار باید 30 سانت حداقل باشه، بین 26 و 7 تا 30 سانت تقریبا باید بگیرین و بعد با این فرمی که میبینین شما به حالتی میپیچونین. ببینین الان ترک خورد، به محض اینکه ترک میخوره من ترک رو با ناخن و آب میگیرم. مدام باید ترک رو با استفاده از آب بگیرین، یعنی اینجا ظرف آب رو کنار دستتون بذارین. این لحظه که دارین اینجوری میپیچونین و رولش میکنین، به حالت رولت درش میارین در واقع، این قسمت ممکنه که ترک بخوره
و مدام با آب این ترک رو بگیرین. دو طرفش رو باید اینطوری رول کنین. یه قسمت در واقع رولش باید بزرگتر باشه که در واقع پشت گوشی قرار میگیره، یه رول کوچیک‌تر هم جلو قرار میگیره که در واقع نگهدارنده گوشی هستش. فقط فاصله بین این دوتا رول رو حتما حواستون باشه خیلی باریک نگیرین که گوشیتون جا نشه. یه کوچولو باید حداقل 1 سانت و نیم فاصله بینش بذارین که گوشیتون بتونه با شیب قرار بگیره و خیلی ایستاده یک در واقع زاویه قائمه هم نمیخوایم بیسته دیگه، میخوایم زاویه دار و با شیب بیسته گوشیتون. به خاطر همین فاصله رو باید زیادتر در نظر بگیریم. میتونین مثل من گوشیتون رو بیارین و تست کنین که اگر مناسب بود فضای بین این دوتا رو یا بسته تر کنین یا بازتر کنین. ولی خب من زیادی بسته کردم، شما میتونین بازتر بکنین که گوشیتون با شیب بیشتری قرار بگیره روی کار. بعد با ابر یا اسفنج و آب این ترک‌ها رو باید بگیرین و کارتون رو تر و تمیزتر بکنین که اینطوری با این ترک‌ها خشک نشه. اینجا میتونین شیار بین اون رول ها رو در واقع مشخص‌تر بکنیم، چون قشنگیش به این پیچ خوردن این قسمته که از کنار کار دیده میشه. میتونین در واقع عمقش رو بیشتر کنین که تاکید بیشتری بشه روش با استفاده از ابزارتون. بعد از اینکه کارتون رو تمیزکاریاشو انجام دادین و آماده شد برای خشک شدن، 2-3 ساعت اول یه نایلون روی کار بکشین ترجیحاً بهتره. بعد از اون نایلون رو بردارین و 1 روز اجازه بدین کار خشک بشه. بعد از 1 روز برگردین و سنباده بزنین تا سطح کارتون آماده بشه برای نقاشی. بعد از سنباده برای اینکه گرد و غبارهایی روی کار رو بردارین، بهتره که با اسفنج و آب یه مقداری آب بزنین بهش که خاک اضافه‌ای روی کار برداشته بشه و بستر بهتری برای نقاشی کردن داشته باشه. برای نقاشی حتما از رنگ اکریلیک استفاده کنین. من تصمیم گرفتم نقش و گلای سنتی بهش بدم، بنابراین از آبی لاجورد استفاده میکنم یا همون آبی اولترامارین و زمینش رو هم با سفید اول کار میکنم. اینجا میتونین نقوش مختلف سنتی رو برای کارتون در نظر بگیرین، یعنی نقوش فرش، نقوش کاشی های قدیمی. خیلی با این کار چف میشه چون حس یه فرشیه که رول شده، به خاطر همین نقش و نگارهای سنتی خیلی بیشتر روش جواب میده تا چیزای فانتزی. بنابراین میتونین موتیف های سنتی رو از پینترست پیدا کنین و روی کارتون نقاشی کنین و مرحله آخرم یه لایه اسپری وارنیش میزنین که حالا تو ادامه بهتون نشون میدم. و یه اشاره کنم به سوالی که خیلی ازم تو کامنت ها میپرسین و اون اینه که چی کار کنیم کارمون رد قلم کمتری موقع نقاشی داشته باشه. برای اینکه رد قلم یعنی رد اون خطوط قلموتون روی کار کمتر باشه و کارتون تمیزتر و یک دست‌تر نقاشی بشه، نکته اولش اینه که انتخاب برند رنگ اکریلیکتون مناسب باشه. اگر نمیدونین چه رنگ اکریلیکی براتون مناسبه، من بهترین رنگ‌های اکریلیک رو توی ویدیویی که بالا براتون لینکش رو میذارم معرفی کردم. اون ویدیو رو میتونین حتما تماشا
تماشا کنین و یه رنگ اکریلیک مناسب تهیه کنین. نکته دوم این که رنگ اکریلیکتون باید رقیق باشه. اگه دقت کنین من بیس اولیه کار رو خیلی با رنگای رقیق گذاشتم، سفید خیلی رقیقی درست کرده بودم و هر چقدر کارتون رقیق تر باشه رنگش رد قلم کمتره. و نکته سوم انتخاب قلمموی مناسبه. قلمموتون باید قلمموی نو باشه، تمیز باشه و موهاش خیلی نرم باشه که رد قلم کمتری روی کارتون بندازه. و در نهایت نحوه قلممو زدن شما هم مهمه که باید چجوری قلممو رو پرت کنین و اطراف بزنین که رد قلم کمتر بشه و زودتر سرعت عملتون رو ببرین بالاتر تا قبل از اینکه رنگ خوش شده شما بتونین محو کنین و اون رد قلم ها رو از بین ببرین. یه نکته دیگه این که اگر دوست دارین بدونین که کلا برای شروع این کار به چه متریالی نیاز دارین، توی جلسه اول پلیلیست سفالگری با خمیر مجسمه من بهتون همه متریالی که باید تهیه کنین رو توضیح دادم. لینک اون رو هم بالای صفحه براتون میذارم. همینطور اگر نمیدونین چه خمیر مجسمه‌ای بهترین برندش چیه و چه برندی باید تهیه کنین، لینک اون رو هم بالا براتون گذاشتم. میتونین از بالا ضربه بزنین و ببینین. اینجا بعد از اینکه با حوصله نقاشیش کردین کارتون آماده است که وارنیش بزنین. وارنیش مناسب کار خودتون رو میتونین به کار بزنین که مقاوم بشه در برابر ضربه، آب یا حتی رطوبت و این چیزها و گرد و غبار و بعد کار شما آماده استفاده است. این شد نتیجه کار. امیدوارم که این ویدیو براتون خیلی مفید بوده باشه. میتونین بسازین، بر روی میز کارتون خیلی مناسبه و خیلی کاربردی میتونه باشه موقع کار کردن یا فیلم دیدن یا پادکست گوش دادن و موزیک گوش دادن. امیدوارم که این کار رو بسازین. بر من عکسش رو هم حتما بفرستین، خوشحال میشم ببینم. مرسی که چنل رو سابسکرایب میکنین، از این ویدیو حمایت میکنین و بر دوستاتون میفرستین. قطعا حمایت شما باعث میشه که من انگیزه بگیرم برای ادامه دادن این آموزشا. پس حتما دریغش نکنین تا منم انگیزه و انرژی داشته باشم برای بقیه آموزشا. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.